دوستان سلام، وقتتون بخیر. خواستم یه سفارش ببندم، گفتم شما ببینید. عرضم خدمت شما که امروز 3 تا سفارشه که تا این 24 ساعت اخیر داشتیم. دیشب ساعت 10 و 11 یه 20 گرم سولفات منیزیم فرستادیم برای مالیه و این برای دیشب ساعت 10 و 11. عرضم خدمت شما که دیروز یه سفارش داشتیم حدود 1 وانت یخدون 60 لیتری و 30 لیتری برای عراق که از همکارمون هستن. امروز واردش انجام شد، امروز محصول آماده میشه و ارسال میشه و الان 2 لیتر هم متیلین بوده ملک آلمان. سفارش یکی از همکارامون از کرج، حالا گفتن نام نبریم، اونم انجام وظیفه میشه و یه دونه 1 گرم دیگه اینجا بکشیم. دوستان برای ساخت محلول مادر 1 گرم در 1 لیتر اصولشه. ما 1 گرم یکم بیشتر میریزیم برای وجدان خودمون، برای اینکه ما خطای انسانی یا هر چیز دیگه پیش اومد ما خیالمون راحت بشه از محصول. و فکر کنم دوستان 200 سی سی همین محصول و حالا شاید همین محصول هم نباشه. محلول متیلین بلو رو شما توی مغازه 200 سی سی شو 250 سی سی شو میخرید حداقل 50,000 تومان، نهایتا 100,000 تومان، ولی ما اینجا لیتری میدیم 150,000 تومان. اونی که تو مغازه هست کجا، اینی که ما میدیم کجا، نمیخوام تعریف کنم. دوستان برای تولید محلول مادر حتما اول کود رو بریزید، بعد آب بریزید. آب ریختن هم حتما آبتون باید آب سبک باشه، آب حتی امکان آب مقطر، آب آرو، آب جوشیده شده خنک شده باشه. آب شیر نباید بریزید مستقیم. این یه دونش دومیش. سوال کرده بودن که اگر این ظرف تا کله پر بشه چی میشه، یا مثلا یه ذره از سرش خالی بمونه چی میشه. دوستان تفاوت خاصی نداره. ما اصل منظور اینه که 1 لیتر در حدود 1 لیتر آب، حالا 1 لیتر 50 سی سی یا 950 سی سی زیاد تفاوت نداره و سرش معمولا خالی میذارن که یکم اگر خطایی داشت، اگر مشکلی داشت، این بتونه کمکش کنه. دوستان ممنون از توجهتون. من اینو بفرستم سمت کرج و انشالله کارهای بعدی. خیلی ممنون از توجهتون. اقلیدی شهریار پیش.